آمدم باز در میکدت گریه کنم، تشنم تشنه دیدار سبویی برسان، این طرف آن طرفم جان رقیه مکشان، بندت را به سر سفره زهرا بنشان، خواهشم اشک دو چشمان مرا جاری کن، کار از کار گذشته تو فقط کاری کن، سینم وادی تور است پر از نور جلیست، تازه فهمیدم این گریه چه خیرالعملیست، دامن رحمت تو هم ابدی هم ازلی، بنده سینه زند دست به دامان علیست، به سرم سایه ایوان و امان نجف است، دل من تنگ علی تنگ از آن نجف است، من به هم ریختم، من به هم ریختم، کاش که درم بخری، گذری هم که بیایم تو ز من میگذری، در شب اول قبرم ز تو دارم اثری، آمدم تا که مرا پیش حسینت ببری، من خجالت زده تو شدم آبم نکنی، جلوی چشم علم دار خرابم نکنی، آمدم تا که فقط دل بسپارم به حسین، بگذارید بیفتد سر و کارم به حسین، باز افتاده همه کوله و بارم به حسین، تک و تنها کس و کاری ندارم به حسین، فیض بود.
بردیم قدم این که دورم بشینیم، زیر این سیاهیا نفس بکشیم، قد این که بگیم کنار این نوکرای رو سفید ابی عبدالله که آبرو دارن، به ما روسیا هم نگاه کنن، بگیم صلی الله علیک یا ابا عبدالله. حسین آن لب تشنه که میخوان دعا ریخ به هم، ته گودال سری با نوک پا ریخ به هم. حسین